سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان این هفته براتون این پاپوش‌های مرواریدی رو آماده کردم که با 2 میل بافته میشه و بدون درز هست و حتی مرواریدهایی هم که اینجا گذاشتم بدون دوخت هستش، یعنی اینکه داخل کلاف میکنیم و در حین بافت ازش استفاده میکنیم. بافتش بسیار ساده هستش، کلا بافت رکن هست و با 1 دونه کلاف شما میتونید این پاپوش زیبا رو ببافید. کلافی که من استفاده کردم دوستان مارکش هست بونبون لوکس که اگر شما این کلاف رو پیدا نکردید کلاف‌های زیادی هست مخصوص پاپوش که میتونید از اونها استفاده بکنید که اینقدرش هم ببینید بر من اضافه اومده. 100 گرمش 240 متر هستش. از میل سیمی شماره 3 باید استفاده بکنید و بعضی از قسمت ها که دونه ها کم میشه از همین میل هایی که برای مخصوص جوراب هست میتونید استفاده بکنید که کلا با 2 میل بافته شده دوستان. پس میلمون شد میل شماره 3. دوستان امیدوارم که از بافت این پاپوش خوشتون بیاد و شما هم ببافید و لذت ببرید. فقط یکی این که میخواستم ازتون خواهش بکنم که دوستان یکم بیشتر حمایت بکنید، چون دیگه کم کم من دارم ناامید میشم از ویدیو درست کردن. دوست دارم که حمایت بکنید. حمایتتون هم میتونه در حد یه لایک و یه کامنت گذاشتن باشه. اصلا هم نمیخواد خیلی تعریف و تمجید بکنید دوستان. همین حمایت کوچیک برای من کافی هستش که به من انگیزه بدید که من بافتنی های بیشتری رو به شما آموزش بدم دوستان. از همه شما تشکر میکنم دوستان. اگر آماده هستید بافتش رو با هم شروع میکنیم. برای بافت این پاپوش ابتدا باید یه همچین چیزی ببافید، یعنی بافتمون از اینجا شروع میشه و با اضافه کردن و کم کردن این شکل درست میشه. قبل از اینکه ببافیم باید مرواریدها رو به اندازه 81 دونه احتیاج داریم برای هر جفت باید داخل کلافمون بکنیم که من ببینید با این روش از این روش استفاده کردم. این نخ رو ببینید ابتداشو یه کمی نازک بکنید که وارد سوزن بشه و بعد یکی یکی اینا رو به این صورت وارد بکنه دوستان. به اندازه 81 من این کار رو مرواریدها رو داخل کلافم میکنم و بعد بافت رو با هم شروع میکنیم. بعد از اینکه 81 دونه از این مرواریدها رو داخل کلاف کردم 20 دونه سر انداختم دوستان. این 20 دونه رو باید اول یک رج کل دونه ها رو به صورت بافت رکن ببافیم. کلا بافت این پاپوش رکن هست دوستان. کل دونه ها رو من از زیر میبافم. به این صورت 20 دونه رو دوستان. بافت این پاپوش بافت بسیار ساده ای هست و در عین حال هم خاصه هم شیک هستش و مرواریدهایی هم که اضافه میکنیم زیبایی کار رو بیشتر میکنه. خب بعد از اینکه یک رج از زیر بافتید، خب الان رسیدیم به این مرحله. ببینید وقتی که نخ ما سمت چپ هستش اینجا نمای روی پاپوش هست دوستان، این رو حواستون باشه. خب الان من این رو میبافم تا برسم به 3 دونه آخر که بهتون توضیح میدم که کم کردن رو باید به چه شکلی انجام بدیم تا بافتمون به اون صورتی بشه که بهتون نشون دادم ابتدای ویدیو. یه چند تا دونه از این مرواریدا رو بعد جلو داشته باشید که بتونید ازش استفاده بکنید. خب ببینید ما الان رسیدیم به این 3 دونه آخر. به 3 دونه آخر که رسیدید یه 2 تا یکی انجام میدید به این صورت و دونه آخر رو هم از زیر میبافید. خب پس اینجا گفتم میشه نمای روی پاپوشتون. خب رج بعد رجی هستش که باید مروارید اضافه بکنید. ببینید میتونید بعد از دونه اول اضافه بکنید یا بعد از
دونه دوم. من بعد از دونه دوم این کار رو انجام دادم چون بافتمون تمیزتر در میادش. خب ببینید دو تا دونه رو من اولین دونه رو که نبافتم، دومین دونه رو که بافتم، یک دونه از این مرواریدها رو میارم جلو. ببینید مروارید اون سمت میفته دیگه، گفتم نمای روی پاپوش هستش. خب یک دونه اینجا مرواریدم رو انداختم، بافتم رو ادامه میدم به این صورت. رج بعد و دوباره من میبافم دوستان. فقط حواستون باشه اینجا باید به صورت گندمی در بیاد چون که بعدا میخوایم دونه بگیریم. این رج رو من میبافم تا برسم دوباره به 3 تا دونه آخر. خب رسیدیم به 3 تا دونه آخر. مثل همون رجی که دونه کم کردیم این قسمت هم باید دونه کم بکنیم. ببینید این دوتا رو با هم بگیرید و دوتا یکی بکنید به این صورت. این مرواریدی هم که قسمت قبل اضافه کرده بودیم و دونه آخر رو هم از زیر میبافیم. خب رج پشت کار ببینید یک مروارید، چند تا مروارید جلو داشته باشید همیشه. خب دونه اول رو در میارم، دونه دوم رو از زیر میبافم، یک دونه مروارید اضافه میکنم. ببینید یک دونه اضافه کردم و بعد بافتم رو ادامه میدم. کل بافتمون توی این قسمت به این صورت هستش دوستان. خب این رج رو من میبافم، رج بعد رو هم میبافم، دوباره میرسم به 3 تا دونه آخر. خب رسیدیم دوباره به 3 تا دونه آخر. دوباره این کار رو تکرار میکنیم. ببینید دوستان همش تکرار هستش و بعد رج دونه آخر رو میبافم. ما باید این کارا رو تکرار بکنیم تا دونه هایی که روی میل هست 15 تا دونه باشه. ببینید الان 2 4 6 8 10 12 13 14 15 16 17 هستش. باید این کارا رو تکرار بکنید تا دونه هاتون به 15 تا برسه. الان دوباره مثلا توی این قسمت باید یک دونه مروارید به این شکل اضافه بکنید. خب دوستان این رج ها رو تکرار بکنید تا دونه هاتون برسه به 15 تا دونه. الان بافت ما به این شکل در اومده. دونه هایی که روی میل هستش ببینید 2 4 6 8 10 12 15 تا دونه مونده و 1 2 3 4 5 تا مروارید اضافه کردیم. حالا توی این قسمت دونه ها باید اضافه بشه که به این شکل در بیاد دوستان. خب برای اضافه کردن دونه وقتی رسیدید به یک دونه آخر اضافه باید بکنید. وقتی میخواید کم بکنید 3 تا دونه مونده به آخر باید کم کردنتون رو انجام بدید. برای زیاد کردن باید یک دونه مونده. این کار رو که الان بهتون میگم یعنی دونه اضافه کردن رو انجام بدید. خب پس من دونه ها رو میبافم تا برسم به یک دونه آخر. خب الان یک دونه آخر رسیدم. اینجا به همین شکل ساده یک دونه اضافه میکنید دوستان و دونه آخر رو هم از زیر میبافید. اینجا باید مروارید رو جلو بیارید. خب رج پشت کار دونه اول رو در میارم، دونه دوم رو دونه‌ای هست که اضافه کردم از زیر میبافم، یک مروارید اضافه میکنم و همین صورت هست دوستان و بعد بقیه دونه ها رو میبافم. الان دونه های ما 16 تا دونه هست. باید این اضافه کردن رو انجام بدیم تا دونه هامون برسه به 19 تا دونه. حالا من دوباره رج بعدم براتون توضیح میدم. خب این رج رو میبافم تا دوباره برسم به یک دونه آخر. خب رسیدم به یک دونه آخر. دوباره مثل همون قسمت یک دونه اضافه میکنم به این شکل و دونه آخر رو از زیر میبافم
رج پشت کار یک دونه باید مروارید اضافه بکنیم. پس رجهای پشت کار هستش که مرواریدامون رو اضافه میکنیم. این دوتا دونه رو به این صورت، دونه اول رو در آوردم، دونه دوم رو بافتم، یک دونه مروارید اضافه کردم و بافتم رو ادامه میدم. دوباره رج بعد دونه اضافه میکنیم، رج بعدش مروارید اضافه میکنیم. این کار رو انجام میدیم دوستان. ببینید الان بافت ما به این شکل در اومده. اینجا دونه هایی که کم کرده بودیم حالا این سمتی میره، دونه هایی که اضافه کردیم. این کار رو انجام میدید تا دونه هاتون که روی میل هست برسه به 19 تا دونه. دوباره باید کم کردنمون رو انجام بدیم. من اضافه کردنامو انجام دادم به همون صورتی که براتون گفتم دوستان. بعد الان دونه هامون 19 تا دونه روی میل هستش. ببینید 2 4 6 8 10 12 14 16 19 تا دونه روی میل هست. الان دوباره باید از این قسمت ابتدا که کارمون رو شروع کردیم و دونه کم کردیم دونه کم بکنیم، دوباره بافتمون به این شکل بشه. خب تکرار هست ولی دوباره یه چند رجش رو واسهتون میگم. خب گفتیم وقتی که میخوایم دونه کم بکنیم 3 تا مونده به دونه آخر باید این کار رو انجام بدیم. پس میبافیم تا برسیم به 3 تا دونه آخر. خب رسیدیم الان به 3 تا دونه آخر. یه 2 تا یکی اینجا انجام میدیم. یه 2 تا یکی انجام میدیم، دونه آخر رو از زیر میبافیم و یک مروارید نزدیک میکنیم. رج پشت کار دونه اول رو در میاریم، دونه دوم رو از زیر میبافیم، یک دونه مروارید اضافه میکنیم و بافتمون رو ادامه میدیم. و رج بعد دوباره به همین شکل 3 تا مونده به آخر کم کردن داریم، رج بعد اضافه کردن مروارید. یعنی دقیقاً دوستان همین کارهایی که این قسمت انجام دادید انجام میدید، دوباره همین قسمت کارهایی که اینجا انجام دادید انجام میدید که بافتتون به این شکل در بیاد. ببینید الان این داره به این سمت میره، دوباره باید به این سمت بره. یعنی شما باید این کارا رو انجام بدید. تکرار هست دوستان. شما بافتتون رو انجام میدید تا ببینید باید الان اینجا اگه به این شکل بشمارم 1 2 3 4 5 6 تا باید ببافیم. یعنی تو مرحله‌ای که اینجا دیگه دونه اضافه کردیم هست، درسته؟ پس 1 2 تا به این صورت این شکلی میشه، 2 تا اینم سومی. الان من این رو میبافم، بعد بهتون میگم که بعدش باید چه کار بکنید تا بافتمون اینجا افزایش ها انجام بشه. این برای قسمت جلوی پا هست. ببینید به این شکله. خب من این کار رو انجام میدم. الان بافت ما به این شکل در اومده. ببینید 1 2 3 4 5 6 مرتبه این کار رو انجام دادم و الان این قسمت دونه هامون رو اینجا اضافه کردیم و دونه هایی که روی میل هست 19 تا دونه هستش. و الان باید این قسمت رو ببینید، اگه به این شکل نگه دارم یه دونه مثلث میبینید. بعد الان این قسمت رو ببافیم. خب برای بافت این قسمت شما 3 تا دونه رو ببافید. 1 2 بعد بافت رفت و برگشتی انجام بدید. 3 تا دونه رو ببافید، نخ رو بندازید سمت زیر و بعد این اولین دونه ها رو هم ببافید. 3 تا دونه رو دوباره میبافم. بعد رج بعد دونه اول رو در بیارید، این 3 تا دونه رو ببافید. الان 2 تا دونه اضافه میکنم به بافتم. 1 2 2 تا اضافه میشه به این صورت. بعد دوباره برمیگردم. حالا 5 تا دونه دارم. این 5 تا رو میبافم. 2 3 4 5. دوباره برمیگردم. دونه اول رو در میارم. 2 3 4. این 5 تا رو میبافم. ببینید اینجا یه فضایی میفته مشخصه. دوباره 2 تا دونه به بافتم اضافه میکنم. نخ رو سمت زیر میندازم. الان 7 تا دونه داریم. 1
1 2 3 4 5 6 7. دوباره بافتم رو برمیگردونم. 2 3 4 5 6. این 7 رو میبافم. دوباره 2 تا دونه اضافه میکنم. شد 9 تا دونه. به همین صورت دوستان دوباره این رو میبافم. 9 تا دونه رو 2 3 4 5 6 7 8 9. دو 3 4 5 6 7 8 9 تا دونه رو میبافم. دوباره 2 تا دونه اضافه میکنم. شد 11 تا. دونه اول رو یادتون باشه ببافید. 2 تا 3 این رو میبافم. 11 تا دونه رو بعد ببینید وقتی که نمای روی پاپوش سمت خودتون هست اون 2 تا دونه ها رو باید یعنی قشنگ مشخصه. خب بعد اینم میبافم. خب چند تا دونه شده بود؟ 2 4 6 8 10 11 تا دونه داشتیم. 2 تا دونه دوباره اضافه میکنم. شد 13 تا دونه. نخ رو میندازم سمت زیر. این 13 تا دونه رو میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. خب حالا توی این قسمت دو تا از این سمت کم میشه دوستان. به 13 تا که رسید حالا 2 تا اینجا نمی بافیم. یعنی باید 11 تا ببافیم. 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 2 تا اینجا میمونه. نخ رو میندازم زیر. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. دوباره این قسمت هم 2 تا دیگر رو نمی بافیم. به همین صورت تا به 3 تا دونه اول برسیم. 2 3 4 5 6 7 8 9. 2 تا دونه دوباره میندازیم باشه. 1 2. من دیگه نمیشمارم اینا رو میبافم. شش 7. خب الان دوباره ببینید اینجاها مشخصه. این 2 تا دونه رو اول گذاشتیم. بعد 2 تا دونه بعد 2 تا دونه هم الان میذاریم. نخ رو میندازم سمت زیر. 1 2 3 4 5 6 7. الان 7 تا دونه شده. فعلا مروارید رو احتیاج نداریم. 2 3 4 5 تا میبافم. 2 تا دونه رو دوباره میذارم بمونه. نخ رو میندازم سمت زیر. 5 تا رو میبافم. 1 2 3 4 5. برمیگردم. 1 2 3. 2 تا دونه دوباره اینجا میذارم باشه. الان رسیدیم به همون 3 تا دونه ابتدای کارمون که
داشتیم این 3 تا دونه رو میبافم. 1 2 3. خب ببینید الان بافت ما به این شکل در اومده. یه حالت نیم دایره این قسمت افتاده. الان دوباره 19 تا دونه روی میل هست. ببینید 2 4 6 8 10 12 14 15 16 17 18 19 تا دونه روی میل هستش و ما باید دوباره این قسمت مرواریدی رو ادامه بدیم. باید طوری اینجا رو کم بکنیم دوباره که به این شکل در بیاد دوستان و پس به 3 تا دونه آخر که رسیدیم کم کردنمون رو باید انجام بدیم. الان من این رو میبافم. ببینید دونه ها رو به همون شکل اینجا یه فضاهای خالی هست به همین صورت ببافید دوستان. میبافیم تا به 3 تا دونه آخر برسیم چون میخوایم کم بکنیم. دقیقا مثل همون قسمت های مرواریدی که براتون توضیح دادم. الان رسیدم به 3 تا دونه آخر. دونه رو درست کنم. خب یه 2 تا یکی اینجا انجام میدم. ببینید اینجا یه 2 تا یکی انجام میدم و بعد دونه آخر رو از زیر میبافم به این صورت. بعد یک مروارید باید جلو بیارید. رج بعد دونه اول رو در بیارید. دونه دوم رو از زیر ببافید. یک مروارید نزدیک بکنید و بقیه بافتتون رو ادامه بدید. دوستان این قسمت رو دقیقا مثل همون قسمت های پایین که کم کردن داشتید انجام بدید. مرواریداتون رو اضافه بکنید و بعد دوباره باید اون سمت هم یه همچین چیزی ببافیم. الان بهتون نشون میدم. ببینید الان این قسمت رو داریم ما میبافیم. بعدش دوباره باید شبیه همین قسمت اینجا رو ببافیم. پس الان من مرواریدامو اضافه میکنم. کم کردنمو انجام میدم و بعد دوباره این قسمت که رسیدیم که دقیقا مثل همین هستش که کمشو براتون توضیح میدم. کم کردن رو من انجام دادم. الان 15 تا دونه روی میل هستش. ببینید 2 4 6 8 10 12 13 14 15 تا دونه روی میل هست. دوباره باید قسمت مروارید بافی رو انجام بدیم تا اضافه بکنیم تا برسه به 19 تا دونه و بعدش باید این قسمت رو ببافیم دوستان. ببینید الان که 15 تا دونه داریم بافتمون رو میبافیم. اضافه کردنامون رو انجام میدیم تا دونه هامون برسه به 19 تا. به 19 تا که رسید بعد اون قسمت مثلثی رو باید انجام بدیم. چون اضافه کردن هست یک دونه مونده به آخر دونه باید اضافه بکنیم. حواستون باشه. خب یک دونه اضافه کردم. الان دونه هام شد 16 تا و بعد رج پشت کار باید مرواریدمون رو اضافه بکنیم. دونه اول رو در میارم. دومین دونه رو میبافم. مرواریدم رو اضافه میکنم و بقیه بافتم رو ادامه میدم. به همین صورت اضافه کردنامون رو انجام میدیم. ببینید الان بافت ما به این شکل در اومده. داره دونه اضافه میشه. اضافه کردنمون رو انجام میدیم. دونه هامون که رسید به 19 تا این قسمت رو براتون توضیح میدم. خب اضافه کردنام هم انجام دادم دوستان. بافتمون به این شکل در اومده و الان 19 تا دونه روی میل هستش. به این قسمت که رسیدیم باید دقیقا همون کارهایی که اینجا انجام دادیم این مثلث رو درست کردیم انجام بدیم. یک کمش رو براتون توضیح میدم. بقیهش رو میتونید ویدیو رو بزنید عقب از همون قسمت شروع بکنید بافت رو. خب ببینید 3 تا دونه رو گفته بودیم که میبافیم به این صورت و بعد نخ رو سمت زیر میندازیم. دوباره این 3 تا دونه رو میبافیم. برمیگردیم. حالا دو تا باید دونه از این میل بندازیم داخل این قسمت. الان این 3 تاست. 1
دو تا دونه رو اضافه کردیم. دوباره 5 تا دونه رو میبافیم. 1 2 3 4 5 و این قسمت 2 تا دیگه بهش اضافه میکنیم و میشه 7 تا. این 5 تا رو میبافم، یه 2 تا اضافه میکنم، میشه 7 تا. دوستان دقیقاً همین کارا رو که اینجا انجام دادید انجام میدید و بعد دوباره مروارید بافیامون رو باید شروع بکنیم. بافتم رو انجام دادم. ببین دقیقاً همون کارهایی که اینجا انجام دادیم، دو تا اضافه کردیم بافتیم و بعد دوباره دو تا کم شد انجام دادم. الان 19 تا دونه روی میل هستش و بعد باید برسیم به این 3 تا دونه و مروارید بافیمون رو انجام بدیم. الان 19 تا دونه داریم. من دونه هام رو میبافم تا برسم به 3 تا دونه آخر، چون میخوام که کم کردن انجام بدم. دونه ها رو به همون شکل به این صورت از زیر میبافم. خب رسیدم به 3 تا دونه آخر. یه 2 تا یکی اینجا انجام میدم به این صورت و دونه آخرم رو از زیر میبافم. رج پشت کار باید مروارید اضافه کنیم. مروارید رو یکم میارم جلوتر به این صورت و بعد کارم رو دیگه تکرار هست دوستان. 2 تا دونه رو میبافم، 1 دونه مروارید اضافه میکنم به این صورت. مروارید رو اضافه میکنم رج بعد دوباره کم میکنیم. باید کم بکنیم تا دونه همون برسه به 15 تا دونه. چیز جدیدی اینجا نداره دوستان، جز اینکه همین کارهایی که این قسمت انجام دادیم رو دارم انجام میدم. دونه اول رو در میارم، بافت رکنم رو ادامه میدم تا برسم به 3 تا دونه آخر. میبافم. رسیدم به 3 تا دونه آخر. یه 2 تا یکی انجام میدم و به همین صورت دوستان رج بعد دوباره باید مروارید بندازید. ببینید داری به این شکل پیش میره. یعنی باید الان این قسمت ها رو دوباره ببافید. من این رو میذارم روی این. ببینید تا این قسمت بافته شده. باید اینا رو هم ببافیم تا این بافت این قسمت تمام بشه و ادامه بافت رو براتون توضیح میدم. پس اینجا کم کردن داریم، دوباره اضافه کردن، کم کردن تا دقیقا همین قسمت دیگه. اینقدر باید ببافید. 1 2 3 4 5 6 تا دونه هایی که روی میل هست به در انتها باید 19 تا باشه. میشمارم 2 4 6 8 10 12 14 16 17 18 19. این کارا رو دوستان انجام بدید. این قسمت ها رو ببینید بافتم دیگه تموم شدش این قسمت. اگر از اینجا پنجره ها رو بشماریم، ببینید اینجا رو مثلا در نظر بگیریم 1 2 3 4 5 6 7. 7 تا از این پنجره ها درست شده. اینجا ببینید دقیقا وسط کار هستش اینجا. یعنی ببینید روی هم دیگه اینطوری قرار میگیره به این صورت. خب اگه یادتون باشه با 20 دونه شروع کرده بودیم و یک رج بافته بودیم. الان این قسمت آخر که الان 19 تا دونه داریم، درسته؟ اینجا من بدون اینکه دیگه مروارید اضافه بکنم
یک دونه اضافه میکنم، دونه که دونه هم بشه 20 تا دقیقا مثل این قسمت بشه. پس بافتم رو میبافم تا برسم به یک دونه آخر. رسیدم به این قسمت دوستان، یک دونه اضافه میکنم. الان دونه هم شد 20 تا، مثل همون 20 تایی که ابتدا سر انداخته بودیم. بعد یک رجه دیگه این رو از به صورت همون بافت رکن، یعنی از زیر میبافم و بعد باید دیگه کورش بکنیم. کور کردنش هم همین به روش ساده میتونید کور کنید دوستان. نخ رو بندازید اون سمت و دوتا یکی بکنید. این رو به همین صورت دوتا یکی بکنید، بعد نختون رو بچینید. دوستان الان باید این قسمت رو ببافیم. ببینید وقتی که کور کردید نمیخواد نختون رو بچینید. از ادامه نخ میتونید استفاده بکنید، یعنی این دونه ای رو که آخر مونده روی میل قرار بدید و بعد از اینجاها دونه بعد بگیرید. ببینید یک دونه از همین ابتدای کار گندمی اول دونه میگیرید، بعد این فضاهایی که اینجا هست 6 تا دونه باید به این صورت اضافه بکنید. 1 2 3 4 5 6 تا دونه اضافه میکنید. بعد این قسمت وسط، ببینید این مرواریدی که وسط هست، این وسطش رو به این صورت یک دونه میگیرید به این صورت. بعد دوباره 6 تا دونه سر میندازید. 1 2 3 4 5 6 و بعد دوباره از همین قسمت یک دونه میگیرید. بعد دوباره 6 تا دونه سر میندازیم. 1 2 3 4 5 6 و یک دونه از این وسط تا انتها به این صورت هست دوستان. ببینید اینو از دو تا پر گندمی بگیرید. ببینید اینجا گندمی هست، به این صورت نگیرید، این وسط این رو به این صورت بگیرید. دوباره 6 تا سر بندازید، دوباره وسط این یک دونه بگیرید تا انتها. به قسمت انتهایی هم که رسیدید 6 تا دونه سر انداختید، یک دونه هم ببینید این قسمت دونه میگیرید به این صورت و بعد یک رج کل دونه هایی که گرفتید رو باید از زیر ببافید. دونه اول رو در بیارید، نخ رو سمت زیر بندازید و کل دونه هاتون رو از زیر ببافید دوستان. این رج رو یکم باید آهسته ببافید که دونه هاتون یه وقتی در نره. رج اول هستش. به همین صورت کل دونه ها رو من از زیر میبافم. بافت رکن.
رج رو بافتم. الان یک رج دیگه دوباره از زیر بافت رکن یعنی میبافم دوستان. بعد رج بعد مرواریدا رو باید اضافه بکنیم. این رج رو هم به همین صورت کل دونه ها رو میبافم. خب توی این قسمت این رج رو که بافتم، مرواریدها رو باید بیارید جلو، چون که توی این قسمت میخوایم مرواریدها رو هم اضافه بکنیم. خب دونه اول رو در میاریم، 2 تا دونه میبافیم. 1 2 2 تا دونه که بافتیم 1 دونه مروارید اضافه میکنیم. 3 تا دونه هست در واقع، اولش 3 تا دونه، آخرش هم 3 تا دونه، ولی وسط بعد از هر 2 تا دونه باید مروارید اضافه بکنید. 2 تا دونه میبافم، 1 دونه مروارید اضافه میکنم، دوباره 2 تا دونه میبافم، خب الان یکی بافتم، 2 تا دونه میبافم، 1 دونه مروارید اضافه میکنم، 2 تا میبافم، 1 دونه اضافه میکنم، 2 تا میبافم، 1 دونه اضافه میکنم. به همین ترتیب بعد از هر 2 تا 1 دونه مروارید اضافه بکنید و این قسمت آخر هم 3 تا دونه فقط میمونه، مرواریدتون رو اضافه میکنید، 3 تا دونه رو میبافید. خب الان بافت ما ببینید به این شکل در اومده. خب بعد از اینکه مرواریداتون رو اضافه کردید، کل دونه ها رو از زیر به صورت بافت رکن باید ببافید. خب این رج رو من میبافم. بعد از اینکه این رج رو هم بافتم دیگه اینجا کور میکنیم دوستان. ببینید دونه اول رو در بیارید، نخ رو بندازید سمت زیر و 2 تا یکی بکنید به روش ساده تا انتها. این رو به این شکل 2 تا یکی میکنیم. به این صورت بعد در. خب دوستان این قسمت رو کور کردم و دیگه این قسمت تموم شد. الان باید این رو به این شکل در بیارید، بذارید و از این قسمت ها از هر یک گندمی 1 دونه بگیرید. خب اینجا باید نخ اضافه بکنید. ببینید از همین اولین گندمی اینجا دونه شروع میکنید به دونه گرفتن. 2 تا پر گندمی رو میگیرید و دونه میگیرید. به این صورت ها انتها. دونه گرفتنش آسون هستش. ببینید دوستان قشنگ مشخص هستش اینطوری. خب من دونه گرفتنم رو ادامه میدم. خب کل دونه ها رو روی میل گرفتم. دونه هامون 81 دونه هستش. خب این 81 دونه رو ابتدا یک رج همه رو به صورت بافت رکن از زیر میبافیم. خب من اینا رو میبافم. خب از این 81 دونه 7 دونه برای قسمت جلو، برای این انگشتا، جلوی انگشتامون، بعد 37 دونه این سمت قرار میگیره، 37 دونه هم این سمت و بعد این قسمت هفتایی رو بهتون نشون میدم که چطور با رج هایی که باید ببافیم و برگردیم، رج های رفت و برگشت، میتونیم بعدش کف پاپوش رو ببافیم دوستان. خب الان من این 37 دونه رو میبافم تا برسم به اون هفتای وسط. خب 37 رو بافتم، رسیدم به این قسمت. ببینید 1 2 3 4 5 6 7. این همون هفتایی که بهتون گفته بودم. نخ رو بندازید زیر، برگردید و بعد دوباره 7 رو ببافید. دونه اول رو نمیخواد ببافید. 2 3 4 5 6 7. دوباره نخ رو بندازید سمت زیر و یک بار دیگه این رو ببافید. 1 2 3 4
5 6 7. این 7 رو که بافتید ببینید دوستان یک دونه از این قسمت اضافه کنید ببافید میشه 8 تا. باید به 13 تا دونه برسونیم. دونه اول رو در بیارید 2 تا 3 4 5 6 7 8. یک دونه هم از اینجا بندازید این رو ببافید میشه 9 تا. نخ رو بندازید سمت زیر 1 2 3 4 5 6 7 8 9. یک دونه دیگه اضافه میکنم میبافم شد 10 تا دونه. نخ رو میندازم سمت زیر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ببینید اینجا یه فضای خالی هست مشخص میشه. دوباره یک دونه میبافم شد 11 تا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. یه دونه اضافه میکنم 12 تا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 تا. همین 13 تا کافی هستش. ببینید بافتمون الان از این قسمت به این شکل در اومده. دیگه از اینجا به بعد میایم قسمت کف پاپوش رو میبافیم. خب از اینجا به بعد وقتی که دونه هاتون 13 تا شد ببینید دونه اول رو در بیارید 12 تا دونه رو ببافید. یعنی یک دونه مونده تموم بشه. خب رسیدیم به این دونه 13 دونه 13 رو با یک دونه از میلای دونه هایی که توی این میل هست بگیرید و به این صورت دوتا یکی کنید. در واقع الان داریم ما یه کاری میکنیم که دونه های اینجا کور بشه و این قسمت به صورت دوخت بالا بره. بعد نخ رو بندازید سمت زیر. هر کاری که این سمت انجام میدید اون سمت هم باید انجام بدید. دوباره در واقع 13 تا دونه ما ثابت هست دوستان. دونه های سمت چپ و سمت راست کم میشن. دوباره تا 12مین دونه میبافم. ببینید اینجا یه خورده یه فضایی درست شده قشنگ مشخص هستش. نیازی نیست که هر دفعه بخواید بشمارید. یه دوتا یکی هم این قسمت میکنیم. دوباره نخ رو میندازیم و دیگه تکرار هست دوستان. باید این کارا رو تکرار بکنید تا دونه های سمت چپ و دونه های سمت راستتون حذف بشه. دوباره تا 12مین دونه رو میبافیم. اینجا دوباره این دونه با یکی از این دونه ها رو کور میکنیم. خب رسیدیم به دونه 13. دوباره یک دونه از دونه های این سمت رو با هم میگیریم و کور میکنیم. به همین صورت دوستان هی بعد بافت رفت و برگشتمون رو انجام بدیم. به دونه 13 که رسیدیم با یکی از این دونه ها با هم دیگه کور میشه. دوباره برمیگردیم. دوباره دونه 13 با یکی از دونه های این سمت. این کار رو باید تکرار بکنید دوستان تا دونه هایی که توی این میل هست و دونه هایی که توی این میل هست تموم بشه. اون کارهایی که گفتم رو انجام دادم. ببینید به این شکل در اومده کفه پاپوشمون. الان فقط یک دونه اینجا مونده که تموم بشه. ببینید یک دونه این قسمت فقط مونده، یک دونه هم این قسمت. خب
خب ببینید دوستان، این قسمت وسط من میخوام یک کمی دونه کم بشه، یعنی 2 تا دونه کم میکنم، یک دونه از این قسمت، یه دونه هم از این قسمت دونه کم میکنم. خب 2 تا دونه رو میبافم، یه 2 تا یکی اینجا انجام میدم به این صورت، بعد دوباره اینا رو میبافم تا برسم به این 4 تا دونه. ببینید 1 2 3 4، یه 2 تا یکی هم این قسمت انجام میدم، 2 تا دونه کم شد. اینو میبافم، دونه 13 رو با دونه که مونده با هم دیگه حذفش میکنم. بعد نخ رو میندازم سمت زیر، اون یه دونه دیگه مونده اونم حذف میشه. الان کلا 11 تا دونه میمونه. ببینید به این صورت 2 4 6 8 9 10 11. این 11 تا دونه که موند الان باید ببینید این قسمت پشت پاپوشمون رو به این صورت باید ببافیم به صورت دوخت. این قسمت و این قسمت، این 13 تا دونه ثابت میاد بالا تا این قسمت به هم دیگه وصل بشه. خب برای وصل کردن به این صورت باید این قسمت رو ببافید. دونه اول رو در میارم، میبافم تا برسم به 2 تا دونه آخر. خب به 2 تا دونه آخر که رسیدم، این 2 تا دونه رو ببینید به این صورت 2 تا یکی میکنم و از این گندمی هایی که این سمت هست، ببینید این گندمی ها رو میگم، اینا رو باید دونه بگیریم و ببافیم. از همین گندمی اول به این صورت یک دونه میگیریم. این اولین دونهش کمی سفت هستش. خب به این صورت یک دونه گرفتیم. ببینید الان 2 4 6 8 9 10 11 تا دونه دوباره روی میل هستش. خب این 11 تا دونه ثابت هستش. نخ رو میندازم سمت زیر و دوباره این رو میبافم تا 2 تا دونه آخر. خب 2 تا دونه آخر رسیدم، دوباره اینجا رو یه 2 تا یکی میکنم. خب نخ رو میندازید سمت زیر و باید یک دونه هم از این قسمت بگیرید. اگر مثلا با میل براتون سخت هستش و اینجا رو سفت سر انداختید، بهتر هستش که از یه قلاب استفاده بکنید. به این صورت راحت دونتون رو بگیرید دوستان، به این صورت. خب یک دونه هم از این قسمت گرفتم و دوباره دونه هام شد 11 تا. دوباره بافتم رو ادامه میدم تا برسم به 2 تا دونه آخر. دیگه اینا تکرار هست دوستان. خب این 2 تا دونه آخر رسیدم، اینجا رو دوباره کور میکنم به این صورت و یک دونه از این گندمی ها میگیرم. ببینید 2 تا پر گندمی رو بگیرید و با قلاب دونتون رو بکشید بیرون. بهتر هست که از اون اول هم توی سر انداختنتون شل باشه و هم کور کردنتون که توی مرحله راحت بتونید کارتون رو انجام بدید. دوباره این رو میبافم، باید این رو ببافید تا اینا به هم وصل بشه و به انتها برسه. خب 2 تا دونه آخر رو دوباره کور میکنم، نخ رو سمت زیر میندازم و از این گندمی ها ببینید اینجا یک دونه دوباره میگیرم. بافتم رو ادامه میدم. 2 تا دونه آخر رسیدم، کور میکنم به این صورت و بعد دوباره یک دونه از این گندمی ها میگیرم و روی میل میندازم به این صورت. دوباره نخ رو زیر میندازم
میبافم تا 2 دونه آخر. میبافم 2 دونه آخر رو کور میکنم، نخ رو میندازم سمت زیر و 1 دونه از این قسمت گندمی این قسمت میگیرم. دوستان به همین صورت تا انتها این کار رو باید انجام بدید. ببینید بافت ما الان به این شکل در میاد و این قسمت ها داره به هم وصل میشه. من بافتم رو ادامه میدم. دوستان این قسمت ها رو من بافتم و قسمت انتهایی رو کور کردم. بافت ما به این شکل در اومده و این نخهای اضافه که یکی این سمت و این سمت بود رو با سوزن یا با قلاب از این قسمت ها عبور بدید و بافتتون به این شکل در میاد. دوستان امیدوارم که از بافت این پاپوش لذت برده باشید و شما هم ببافید. دوستان برای سایز 37 و 38 مناسب هستش و چون بافتش ریکن هست باز میشه. دوستان اگر از این سری بافت ها خوشتون اومد دوستان در کامنت ها برام بنویسید که پاپوش های بیشتری رو براتون آموزشش رو بذارم و امیدوارم که از بافتش خوشتون اومده باشه و اگه خوشتون اومد خواهش میکنم که حمایت رو فراموش نکنید، لایک کنید، کامنت بذارید که الگوریتم یوتیوب متوجه بشه که آموزش های من مفید بوده. دوستان از همه شما تشکر میکنم. خدا نگهدار.